یکی از برای یه کار تعمیراتی چیزی رفت بود یه خونه‌ای. گفت خیلی خونه بزرگ و شیک و مجللی بود. گفت صاحب خانه متوجه نگاهم شد. به من گفت ببین خونه من خیلی مدرن و شیک و پر از امکانات و بزرگ و ایناست. درسته؟ گفتم بله. اما یه چیزی گفت تو قدر زندگی خودت رو بدون. خب خیلی عجیب بود. چرا من با یه خونه کوچیک با یه کارگری چرا؟ خب برای اینکه فهمید توی خونه زندگی جریان نداره. دلها با هم نیست. آرامش ندارن. قشنگ نیست. احساس خوبی ندارن. اگرچه ظاهرش فریبنده است. بعضی وقتا تو زندگی داشته‌های ما رو از هم غافل می‌کنه. بعضی وقتا اشتغال ما به هر چیزی باشه که همدیگر دیگه نبینیم. پس برای چی می‌دویم؟ برای کی می‌دویم؟ برای کی جمع می‌کنیم؟ یعنی زندگی برای زندگی دیگه. پس قدر لحظات رو بدونیم. زندگی خوشبخت قدر امروز رو می‌دونن. قدر یه چای خوردن با هم می‌دونن. با هم نمی‌جنگن. همدیگر رو فرسوده نمی‌کنن. همدیگر رو زخمی نمی‌کنن. این ویژگی خونه خوبه. چه کوچیک چه بزرگ. متشکرم.